کجا میگی لام؟ باره به گشتگر چه به گشتگر بیا برای خواهی تمون گندم رو مارد کنی بیا کجا نرو گشتگر مامایم برم دیشب که قلعه بکندم بدیدی که شماره کردی به نانه خواهم بگوتم که نانه ما یک دو شیری مایم میرم به دیا به خود میگردم مثلا یک دو شیری میخرم میانم که شیر مرسای مار بشه نه اشتیات خوب صافه که چره؟ دو تا گوی شیری میدم اون پولا قلعه تو دو تا میتا گوی شیری لوکس میدم نه دو تا نمام یک ما دو تا بستونه میگی به 17 پول تو به تو گوی شیری میدم چرا نه؟ عقل خوب سر جایی بیا به چند گوه؟ همان گوی شیری کم از کم 80 90 یک لیتر پوله تو به 18 میگی گوی شیری میخری بابا کجا میری که گوی میخری؟ غلاب هی برو به غلاب که سر تو کلا بگذارم همون 18 پول از تو بستونم نمیبارم پولا کجا بودی جو چی آوردی چی؟ یک ریپیه به کیسامنیه به خدا پولا نمیبارم وقتی که خریدم مرتکه میگم برار بیا بریم 10 سلام ما اقلی بلون بدهیم بریم 10 سلام پولا شما را نانیم شما را میکنم میده پولا شما این کار من بیا بریم به سرا بیا کسی به 18 پی گوی شیری نمیدم بیا بریم به سرا بیا این تایر تانگیه؟ تایر تانگیه به چند ایری بخریدی؟ بخریدم دیگه هرچی بود بخریدم راست خوب چند خریدی عباس لمبوس تو فقط لنگ کوشیه لمبوسات تو فقط میگی مشکلو تلاره میمونه برو تا برو میگی این قسمتاتو کوخ بکنه مثل لبلبی هلی مثل چیش نانه میگوش پشل عرفتیم به داخل چیشی خوب دیگه بیا بریم به سرا بریم دیگه زمان تو برغا نگو با دمی که بیارم شیرال بگذارم که میگی شیر مایم من گوه بیارم شیرال چیز کنم با میگی شیر مایم من دوق مایم من خو اینا دوق نیه گوه بخوانم پول شخصی من لاف کنه تار دوق میگم تار گپ میدم به 18 سال گوی شیرین نمیده چرا تو دیوونی من پولار نمیبارم میفهمم زلو خب برو فیلا خب خود یک گوسفند بخره در میده قربون گفت فیشک فایده میکنی دو تا گوسفند میشه حداقل گوسفند 3000 4000 پا به درد ما نمیخوره برو چرا میخندی برو 18 زمین بعد گوی شیری اگه نستوندم من به چی نانه خونیم با سه کمیشته گوی برو با خدا یک گلاس تو اگر برف رو میکنی اگه برف رو رفت خورد خو میکنی برو دو تا گوسفند بخر دم عید قربون اینو بچرون کلون بشه برو فایده میکنی درست گوی برای گوی شیری نگه اگه تو یک گلاس دوغ به سیری پزمه خریدی فروخت تو ماشی مستی بگو سیه برو حالا سه کشته گوی بیارم تو سی کو وای اون مردم قدیم خوب گپا میزدن میگفتن زمان بقال حالا کمی برار ما گله که زمان بقال به 18 زمین برات گوی شیری و تو گوساله 6 ماه نمیدم برو سعی کن میشه تو گوی شیری میاری یا رفتی بخیر سلامتی شکر کجا بودی رفیق؟ هیچی بطن کجا میگم بله خوب شد تو رو بدیدم صبح خودم تاوم گنج میری چرا بگم یک 4 تا گوساله دارم من ببرم اونا رو بفروشم خود اشته میرین خودت تو صبح به گنج میرین گوساله رو میفروشم پس بعد میخزین خودت تو میای خوب بابا تو یک 50-60 روپی پولی هم میدم 50-60 روپیه کارم ازم که شادم رنگ نمیده 100 روپی بده خود شما میرم دیپک جو تو 5 روپیه بده که من 6 دفعه کفشا تو رنگ دم همین کفشا ما رو به 5 روپیه رنگ ده از تو که شاید مفته رنگ دم خب من نمیگم با 5 روپیه خود رنگ میده خب من آخه میرم به خود خود کفش میخرمی 100 روپیه یعنی من به تو 100 روپیه بودم تو ریزی خودم میبری بله خوب گفت اینه به خاطر که تو به چی هوشیار فهمیدی انا به تو 100 روپیه میدم باز اگه گوساله فروختم فایده کرد باز به تو بیشتر هم میدم یک 50 هم به تو بیشتر میدم من نامرد نیم حتی از اون نفر که از من میخره میتونی به خوش شیرینی هم بستونی خوب من خاطری نگفتم مثلا خاطری دیگه چیزی 50-60 روپیه شما بده مرزی نه گفتم بلکم یک جوری کشی به من بشه یاری من گوساله رو بفروشم به تو فایده که همین تا کشایی که تو خوش داری به تو میخرم سیه سیه خوب
سو وقت میام در سرا شما دیگه. بله. آماده بشینی که با خوی بشی. نه دلجا خوبه. شما بیا خودم بله خداحافظ. خدا. بخیر بش. خود دیگه غیر از خوردن دیگه تو وظیفی داری چه کشیدی هم که نمیگی که ما به دردمو بخوره شیر پیف کنه اگه شما یک خیلی از شما باشه نگیری باشو سلام علیکم من باشیم برو سلامت باشین برو من باشیم برو جان شما جور تیار هستیم آه شکر زنده باشی بشناختیم نه برو به جا نوردم شما ما برو اسمم گلاکه خوب ما از دی بالاتری بلیا ما گو میخرم برو گو میخری بلیا یک گوی میخرم یک گو میخری بلیا شیر هم بده شیرم بده بلیا هری برو رمی گو معدد که فروشی چند فروشیه چی؟ همین به چند فروشیه یکی ما برو یک مایی بلیا ای برار امی گو ما یک گسالگه کم داره ای بام شما میدیم به یک لک برارم به یک لک بله خصوصیاتی و خصوصیات خوبی داره برا مثلا چی مثلا خصوصیات داره این برار خیلی خصوصیات خوبی داره سعی کنی که بله. برو شما بگم این برار من میبینی علف میخوره ناجور میره روز یک 2 من شیر میره این برار من گسالی خورم خیلی مایه او هم میخوره ان این خصوصیاتی هسته که هیچ گوی نداره ای داره الو چکار شو تو که میگی برار تو که میگی برار خصوصیات داره ما مال بزنه نه برو این بعضی وقتا هم میتونه اعصاب سر از که جل بخوره انه قراری که دی چی میشه برار آخری یا چند بگم چنده بگو 17 نمیشه 17 آه برو دنبال خیلیاتشو تو پول داری از رفت پیشا خوب خود نه حالا خب پول به کسی می چینیه خوب باز اگه بفرشیم میبرین ده سلام نه نمه پولا شما لکه میده نه براره من 17 نمیشه نمیشه نه براره ازم یک لگ یک روپیه هم کم نیست اما گسالی ازی چند ارزش داره 17,500 برو تو خریدار نی براره من تو بیا میدی منو مسخره کنی نه برو نمیشه نمیشه نه برو ازم یک لگ 99,999 روپیه هم نمیشه براره من میخری بخر نمیخری برو خیلی باشه بخیر بشی ما چون تو بفیشون ایزی نخری بیا بخور اما نمیدار من حواس میکنه دل من که بخورم حل شهید شدم خدا 1000 تا دیگه هم هر چی علف میارم با شما چی شما سر نمیشه ها بیلا السلام علیکم برار ما مونده نباشیم برار و علیکم جان جور تیار هستیم برار ببخشیم شکر خیریت بخیرین شده هستیم ببخشیم یه بریستاشیم کمی بر بیا لالا که بطور بله. چیزا لغت نکنی خب بله برار چه خبر سلام علیکم برار؟ مونده نباشیم زنده بشناختی نه لالا چی شناختم من روز اول من تو میبینم بله یا اسمم چیز گیلک خب بله یا از کجا هستی برو ما قلی لومبیده قلی لومبیده به چی کینی بچه احسن جسکله خب خیریت بود برو خیلی شیری مایم گو شیری بله یا فیریشی خب بله یا چند پول داری گپ پزی بزن گو فروشی من دارم گو شیری هم دارم خب برا شما گو گوشتی هم دارم خب برا شما به پولام چی کار دارین همین گو شما کدوم یک شیر میده همه یک کلو شیر میده یک گوشتیه و شیریه تو گوسالم از اونه ها دیگه خب گو که شیر بده گوسالی هم داره دیگه بله یا سکورجو اما گو ما که هسته و بعدی 6 کیلو شیر میده شیری هم میته شیری نیه که بخوری خود مزه میده زنده باشین واقعا ما میته شیر مایم اگر می اون رو میدم خودی گوسالی میدم برای تو به چنده برا اور چنه شرط نزنی برار خود نه برا چنه نزنی اور به تو میدم خودی هم گوسالی به 90,000 90,000 به 17 نمیشه چی؟ به 17 به نظرم به طعم کلت و مغز نی همه کاپوره بیت معلوم میشه نه من دیشب نگاه کردم بغز سر خوزه کردم دیدم همه شفتاله همین شفتاله که پیش گواه خو میندازی امیر می 17 نظر بدم نظر تو کم پوله برا سکو برار خوب گردم اکودی رو میدی
عجیبه همین تا پس بم رات خوار گا پشت سر خورم سیل نکو چره برو کوکو رات کار خاله بود که 2.5 تو گوسفند نمیدم تو میدی گوی میبری بخری ما ابدا تا خر داشتیم بفروختیم اینار دنیا 1000 روپیه برو از من رای کنی اینا بیتر یا خر علف کش میکنه خاک کش میکنه کوکو جان گو و تو گفتم با 90,000 1 لک روپیه قیمت نه به خاطر که من رقم تو سه کدوم آدم غریبی 10,000 ما به تو کم کردم تو بیامدی به 2.5 برو برات کار خو برو تو سر مانم خراب نکو سر خود خورم خب برو جنجال نکن جنجال داره دیگه. اگه میفیش بیا که بریم نانم پولاتور میده برو کوکو جو برو رات مورلا کو برو از کاروبار ما ننداز برو نمیشه بیشتر به 2.5 به تو میگم گوسفند نمیدم تو بیامدی میگی گوی ما اومدی تیش دادم بیعقلی ماما تو کو خیلی شیر میته برم من میگم همین به نظر تو نمیاد چند قیمتی ماله باشه به نظر تو نمیاد چند قیمتی باشه شیری هم نیه ای 11,300 برو کوکو برات کار برو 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 تو عقل تو مال به گو ما نمیکشه تو عقل تو میکشه به گو که گو چی هسته چند قیمتی نه میفهمی اشتا نمیفهم چی میفهمی اشتا تو نمیفهم مال اگه میفهمی قیمت هم گو ما چندیه 11,900 برو کوکو برات کار خو برو 11,900 یک آدم هوشیار خودی خو پیدا کن که با تو یک گو خوبی پیدا کنم مامو میگم آدم دیوانه و بیعقل پیدا نمیشانی بیامده که ما گو میخورم با چندی میخوره به 17,000